سرخط خبرها. بازداشت یک مقام ارشد استخبارات پاکستان در قلب کابل. این دگروال آیسای چندین کار مهم را پیش می برد. از هماهنگی حمله های انتحاری تا دیدار رهبران طالبان. پارادوکس عجیب در نظام تحصیلی کشور. دانشگاه کابل به رئیس جمهور دکترای افتخاری می بخشد. رئیس جمهور به چه باور کند؟ هدفی که از شما می خواهیم ایست که شهادت نامه لیسانس ما مورد قبول منطقه و دنیا باشد. یک روز زمان تا نهایی شدن راهبرد آمریکا برای افغانستان. دونالد ترامپ شاید فردا رایزنی در پیوند به بزرگترین تصمیمش را پایان بخشد. و هشدار کوریای جنوبی به همسایه جنگ طلبش. سیول میگوید پرتاب موشک بالاستیک پیونگ یانگ یعنی گذر از خط سرخ. به نام خدا، سلام و وقتتان بخیر. به خبر 5:30 از یک خوش آمدید. من درخشان صدیقی هستم. ارشدترین مقام سازمان استخبارات پاکستان یا آیسای در قلب کابل بازداشت شده است. ریاست عمومی امنیت ملی میگوید این فرد یکی از دگروال‌های آیسای پاکستان است و مسئولیت هماهنگی حملات هراس افگارانه و استخدام افراد برای گردآوری اطلاعات در افغانستان را به عهده داشته است. این مقام ارشد آیسای همچنین مسئولیت هماهنگی دیدار شورای رهبری طالبان به شمول ملا هبت الله یا با جنرال‌های پاکستانی را در خاک این کشور عهده دار بوده است. او نیز هماهنگ کننده اداره 21، یک بخش سازمان اطلاعات استخباراتی پاکستان را به عهده داشته. اداره که امنیت ملی کشور از آن به عنوان بازوی مالی و جنگی فعالیت‌های طالبان در افغانستان نام می‌برد. از حمایت هراس افغانان تا جمع‌آوری اطلاعات از افغانستان بخشی از راهبرد اصلی سازمان استخبارات پاکستان در کشور است. ریاست عمومی امنیت ملی میگوید دگروال الله نور، مشهور به امان الله و با اسم مستعار مجید، یکی از مقام‌های ارشد سازمان استخبارات پاکستان آیسای را 3 هفته قبل در شهر نو کابل بازداشت کرده است. این مقام ارشد سازمان استخبارات پاکستان که مسئولیت هماهنگی اداری 21 ریاست آیسای این کشور را به عهده داشته، برای راه اندازی یک حمله تازه بالای زندان پلچرخی به کابل آمده بوده. ریاست امنیت ملی میگوید اداره 21 آیسای پاکستان مسئولیت حمایت مالی، جنگی و برنامه‌ریزی حملات طالبان در افغانستان را به عهده دارد. او پیش از آمدن به کابل 3 بار به هلمند سفر داشته است. در کنار این مقام ارشد پاکستانی که از ایالت بلوچستان پاکستان است، مسئولیت استخدام افراد در لباس گدا، موچی و دیگر موارد را برای گردآوری معلومات در افغانستان به عهده داشته است. او نیز مسئولیت هماهنگی اداره 934 آیسای را به عهده داشته، اداره‌ای که فعالیت‌های تخریبی در کشورهای منطقه را برنامه‌ریزی می‌کرده و همزمان به گفته ریاست عمومی امنیت ملی دیدارهای رهبران طالبان به شمول ملا هیبت الله و سراج الدین حقانی با جنرال‌های پاکستانی را نیز تنظیم می‌کرده است. آخرین جلسه‌ای که در این اداره با حضور شورای رهبری طالبان به شمول ملا هیبت الله، سراج الدین حقانی و مقام‌های ارشد آیسای پاکستان برگزار شده، تصمیم بر سقوط دادن لشکرگاه مرکز ولایت هلمند گرفته شده بوده. و
گوڑ عمرے ابلی صاحب نشری نخوند و صدر ابراہیم صاحب دا قسم جلی علم مجلس کا وشت علم جا خلیفہ صاحب مو سو مجلس کرے چھ داگر بسنگ سکوت کلوش کرے. از سوی هم ریاست امنیت ملی میگوید این فرد اعتراف کرده که بیمارستان های ساجد، الخیر، بلوچ، چمن و مجاهد تنها برای مداوای زخمی های طالبان در پاکستان احیا شده و هر زخمی طالبان که در این بیمارستان ها بستری می شود در کنار رسیدگی به وضعیت صحیشان روزانه 700 کلدار پاکستانی دریافت می کنند. با گفته امنیت ملی فرد بازداشت شده نیز تاکید کرده که سال قبل شخصا ملاحبت الله که در یک درگیری خودی زخمی شده بود را به بیمارستان سی ام ایچ که مربوط ارتش پاکستان است انتقال داده و در آنجا مداوا شده است. فرمو چوکی بچلاخ که با اکرم اسپتال با ساجد اسپتال دلتا بچلاخ که با پشن که با چمن که با در جلسه بوتین که منابع امنیتی در کشور میگویند که همکنون آیسای پاکستان حمایت‌های مالیش را از طریق حوالجات به طالبان انجام می‌دهد. ریاست امنیت ملی می‌افزاید که در حال حاضر رهبری جنگ طالبان و امنیت فیزیکی فرماندهان این گروه در افغانستان را جنرال‌های پاکستانی به عهده دارند. و در یک خبر دیگر هم سال نو تحصیلی امروز از سوی رئیس جمهور غنی گشایش یافت. رئیس جمهور غنی نظام تحصیلی در دانشگاه‌های افغانستان را پاسخگوی شرایط کنونی کشور نمی‌داند و خواستار تغییر بنیادی در نهادهای آکادمیک است. رئیس جمهور غنی تاکید می‌کند که دانشگاه‌های کشور مکان برای تفرقه و نیز سیاست‌های کوچک نیست و باید نهادهای تحصیلی راهگشای عقده‌ها در کشور باشند. افزون بر این رئیس جمهور از کارا نبودن نصاب تحصیلی در کشور سخت انتقاد می‌کند و از وزارت تحصیلات عالی می‌خواهد برای حل این چالش‌ها در کوتاه تلاش کند. اماده روستایی به این موضوع پرداختند. برخلاف سالهای پسین، این نخستین بار است که سال نو تحصیلی در نیمه سال از سوی رئیس جمهور غنی گشایش می‌یابد. جنابان مهمانان و همراهان سال نو تحصیلی که هزاران جوان برنده در آزمون کانکور 1395 آموزش‌هایشان پس از گذشت 6 ماه در دانشگاه ها آغاز می کنند. رئیس جمهور غنی که پیش از این چندین سال ریاست دانشگاه کابل را عهده‌دار بوده است شاید بیشتر از هر فرد دیگر از چالش ها و فرصت های نهادهای تحصیلی در کشور باخبر باشد. به وضاحت باید ما جرأت داشته باشیم که اعتراف کنیم که سیستم تحصیلات عالی را که ما به میراث گرفتیم جوابگوی ضروریات مملکت ما، اقتصاد ما، سیاست ما، اداره ما و مخصوصا خواسته های نسل نو ما نیست. ظاهرا تفرقه و نفاق افغانی در دانشگاه ها از چالش هایی است که رئیس جمهور غنی را نیز نگران کرده است. چیزی که رئیس دانشگاه کابل مداخلات شماری از حلقات را در این دانشگاه تایید می کند. و طولانی بودن پروسه های تقرر، انفکاک، ترفیع، تقاعد، مجازات و مکافات و یک تعداد مشکلات دیگر مجموعه از چالش هایی است که پاهمتون با آن دست و پنجه نرم می کند. در پهلوی این همه مداخلات حلقات خاص و سیاست زدگی های ماحول پوهنتون مزید بر مشکلات ما در عرصه تحقق برنامه های پوهنتون است. در اینجا رئیس جمهور خوشخبری برای دانش آموزان دارد که قرار است وارد آزمون کانکور در سالهای پیش رو شوند و آن همین که پس از این آزمون کانکور در بخش علوم اجتماعی و طبیعی تقسیم خواهد شد. نقطه اول برای تمام محصلین خوشخبری دارم. جناب روشان صاحب پیشنهاد کردن که بعد از این کانکور به دو بخش تقسیم خواهد شد که بخش علوم طبیعی و علوم اجتماعی جدا خواهد شد. اودا به زمینه دیده برابر که چی مجبور نسته چی طول اولوله یا تخصص پیدا کن. رئیس جمهور غنی خواستار بیدرنگ پایان چالش های بنیادی در نهادهای تحصیلی کشور است و نیز به مسئولان وزارت تحصیلات عالی دستور می دهد تا گواهی نامه های تحصیلی باید بر بنیاد معیارهای جهانی آماده و توزیع شود. می شهادت نامه را امروز خاصتا مهم می دانم و با موجب افتخار دوامدار می خواد باشه. مر هدفی که از شما می خواهیم ایست که شهادت نامه لیسانس ما مورد قبول منطقه و دنیا باشه.
در این نشست رئیس جمهور غنی دکترای افتخاری را نیز از دانشگاه کابل به دست آورد. دکترایی که رئیس جمهور غنی آن را نسبت به هر مدرک های تحصیلیش مهم و ارزنده عنوان می کند. بعدی برنامه نوبت می رسد به اهدای تحایف. ایالات متحده آمریکا راهبرد تازه‌اش در مورد افغانستان را فردا نهایی می‌کند. سخنگوی کاخ سفید گفته است قرار است روز جمعه رئیس جمهور ترامپ با معاونش و رئیس CIA و همچنان با مشاور امنیت ملی آمریکا روز جمعه درباره راهبرد جدید ایالات متحده برای افغانستان رایزنی نهایی کنند. در این حال وزارت خارجه این کشور تاکید دارد که تمام ناامنی‌ها در افغانستان برخواسته از حمله های طالبان است و این گروه حمله هایش را بر غیر نظامیان و شمول زنان و کودکان افزایش داده است. شمارش معکوس برای اعلام راهبرد جدید نظامی ایالات متحده آمریکا برای افغانستان. قرار است فردا دونالد ترامپ با معاون ریاست جمهوری، وزیر دفاع، رئیس CIA، وزیر خارجه و مشاور امنیت ملی این کشور روی راهبرد جدید ایالات متحده آمریکا برای افغانستان آخرین رایزنی ها را انجام دهند. هرچند هنوز به گونه رسمی تایید نشده که در رایزنی فردا این راهبرد نهایی خواهد شد، اما برخی مقام ها گفتند که پس از این نشست این راهبرد نهایی می شود. آنچه من می دانم این است که تمامی گزینه ها درباره افغانستان روی میز رئیس جمهور ترامپ قرار دارد و آمریکا تمامی این گزینه ها را بررسی می کند و یکی از این گزینه ها درباره افغانستان روی دست گرفته خواهد شد. یک روز پیش گروه طالبان در یک نامه سرگشاده از ایالات متحده آمریکا خواسته بود که تمام نیروهایش را از افغانستان خارج کند. حالا وزارت خارجه آمریکا چنین پاسخی به این خواست داده است. چیزی که همکنون در افغانستان جریان دارد برخواسته از کارکردهای خشونتبار طالبان در این کشور است. ما در این اواخر شاهد افزایش حمله های طالبان بر منطقه های مسکونی و هدف قرار دادن غیر نظامیان توسط این گروه بودیم. حملاتی که زنان و کودکان را نیز مورد هدف قرار داده است. بر بنیاد گزارش‌ها یکی از گزینه‌های روی میز ترامپ درباره افغانستان خروج تمام نیروهای این کشور از افغانستان است. پنجشنبه گذشته دونالد ترامپ تصمیم درباره راهبرد جدید کشورش برای افغانستان را تصمیم خیلی بزرگ خواند و گفت یک وضعیت به هم خورده در افغانستان برایش به میراث رسیده و او باید این وضعیت را بهتر بسازد. حالا دیده شود که فردا چه تصمیمی در پیوند به افغانستان گرفته خواهد شد. همزمان با راهبرد آمریکا در پیوند به افغانستان به دنبال سقوط دوباره دره میرزا اولنگ شماری از باشندگان مرکز ولسوالی صیاد از بیم حمله های احتمالی طالبان به ترک خانه هایشان مجبور شدند. خانواده های بیجا شده در میرزا اولنگ از حکومت می خواهند امنیت محل زندگیشان را تامین کنند. گفته می شود طالبان پس از تصرف دوباره میرزا اولنگ اکنون برای حمله بالای مرکز ولسوالی صیاد آمادگی می گیرند. عبدالعزیز کریمی از ولایت سرپل گزارش می دهد. ترس مردم سرپل از نزدیک شدن طالبان و داعشیان به مرکز این ولایت. اینها باشندگان مرکز ولسوالی صیادند که از بیم حمله احتمالی گروه طالبان خانه و کاشانهشان را ترک کرده و به اینجا فراری شدند. آنان میگویند پس از بیرون شدن نیروهای امنیتی از میرزا اولنگ طالبان این دره را به گونه کامل تصرف کردند. هم قریه هایی که طرف مرکز ولسوالی صیاد مربوط ولسوالی صیاد میشه 80 چند قریه است کلن در زیر اثر دست طالب هست طرف زیر پا کردهای تا منجا شتا که میخوره برادر اشرف غنی تا برادر افغانستان بچهش کشتا خلاش دیم. حسین 70 ساله برای جنگ با طالبان و داعشیان به کوههای میرزا اولنگ رفته بود. او حالا از برنامه های سخن میگوید که احتمالاً طالبان در سر دارند. تو 400 اونا تماس ایران کرده بود که ما با قدم جنازه خود بکشیم سر ولایت حمله میکنیم. این به گپ بود دیگه. شب ما اونجا بودیم. صبح شون ما اونجا مدید. ساعت 6 نیم اینه میجی رسیم ما. برخی بیجا شدگان میرزا اولنگ در وضعیت بدی به سر میبرند و از حکومت میخواهند امنیت را به محل زندگیشان برگرداند.
دولت که قدیم ما همکاری بکنه اگر امنیتی ما رو بگیره که ما 100% خوش هستیم بسر منطقه خود بریم ما تمام چیزی ما میگه پر راست اگر نیت مریض هست نیت خوش کلاب خوش نرمان خود نمخورن این میاد که نیت سرگرده دل برو میگشتن دیگه نیت نرمان خود نمخورن با آن که پس از تصرف دوباره مرزا اولنگ توسط گروه طالبان این گروه آمادگی میگیرن برای حمله هایشان بر مرکز ولسوالی سیاد و شماری از خانواده های این ولسوالی مجبور به ترک خانه هایشان شدند اما هیچ یک از نهادهای حکومتی حاضر و پاسخگویی برای تامین امنیت این باشندگان نیستند. عبدالعزیز کریمی، تلویزیون یک، ولایت سرپل. و در یک خبر دیگر به هدف حمایت از فراورده های داخلی امروز نمایشگاه در شهر کابل برگزار شد. این نمایشگاه از سوی اتاق تجارت پکتیکا و یک شرکت خصوصی برگزار شده و به شمول بانوان 51 متشبث فراورده های داخلی و خارجیشان را به نمایش گذاشتند. اتاق تجارت و صنایع می گوید که متشبثان کابل، غزنی و بلخ بیشترین فراورده هایشان را در این نمایشگاه به نمایش گذاشتند. کابل میزبان یک نمایش مد لباس بود. برنامه‌ای که هدفش به نمایش گذاشتن تنوع لباس در افغانستان و تقویت همبستگی ملی عنوان شده است. برگزار کنندگان این برنامه تاکید دارند که می‌خواهند فرهنگ افغانی را به جهانیان معرفی کنند. با همین ترتیب رسیدیم به پایان یک سرویس خبری دیگر. از اینکه با یک همراه هستین ممنون.